برای بافت این پاپوش ببینید از طریق گرد بافی نیست، از طریق زنجیره زدن هستش که این افزایش رو انجام میدیم و اینکه برای اینکه چند تا زنجیره بزنید عرف 16 تا زنجیره هستش، اما شما میتونید از قسمت انگشت شست پا تا 4مین انگشت رو زنجیره بزنید، 5می با افزایش این کناره ها برای انگشت کوچیکم جا باز میکنه. پس من الان برای سایز پای خودم اگر پاتون پهن‌تر هست یا اگر سایز پا کوچیک‌تر هست با اون تعداد زنجیره‌ای که بهتون میده مطابق اون پیش برید. ولی من الان دارم با 16 تا زنجیره بهتون میگم چون میخوام در انتهای کارم 39 پایه داشته باشم، بین 39 تا 40 پایه، ولی اینجا میشه 39 پایه. میام در ابتدای کار من دارم از قلاب شماره 2.5 استفاده میکنم برای این کار و نخم هم یه نخ مرسریزه سمیر فکر کنم، نمیدونم مارکشو، مرسریزه نه سمیر فکر کنم، قدیم داشتم دارم با اون میبافم، یادم نیست چون کامباشو لیبلشو ندارم. میام در ابتدای کار یک گره ایجاد میکنم و 16 تا زنجیره میزنم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15 16. 1 2 3 تا زنجیره رو جا میذارم، میام روی 4می و شروع میکنم به زدن پایه های بلند روی تک تک زنجیره ها. پس به این شکل شروع میکنم به زدن پایه های بلند. به این شکل میبافم تا برگردم. خب من تا انتهای این گره بافتم. الان شد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و 14. 14 تا الان من پایه دارم. میام 2 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت، این 2 تا زنجیره که میزنم تو رج دوم به شکل وی یعنی اضافه کردن انجام میدم. پس بعد از زدن 2 تا زنجیره میام دوباره روبروی پایه هایی که بافته بودم، باید در این طرف بافت هم ما 14 تا پایه داشته باشیم. این قسمت رو هم نخ رو میارم روی کار و میبافم. ببینید این الان پایه اول، میرم روی پایه دوم، میرم سومی، به این شکل میام 4می، 5، به این شکل میبافم تا 14 تا. خب ببینید الان اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 تا من الان بافتم. 14می میشه این 3 زنجیره‌ای که بافته بودیم. میام به ابتدایی ترین جا پایه بلندم رو میبافم. در واقع این 3 زنجیرم یک پایه حساب میشد دیگه. میام دوباره همینجا هم 2 تا زنجیره میزنم و میام به سومین زنجیره بست اولم رو میزنم. به این شکل رج 2 رو شروع میکنم. 3 تا زنجیره میزنم، شروع میکنم به بافت 14 تا پایم. 2 3 4 5 تا 14 تا. خب من 14 تا پایه رو بافتم. میرسم به این فضایی 2 زنجیره. گفتیم روی این فضای 2 زنجیره میخوایم افزایش انجام بدیم. میام یه وی میبافم، یعنی یک پایه بلند، یک زنجیره و یک پایه بلند. الان این سمت
یک پایه به این قسمت اضافه شد. بعد از این تک زنجیره یک پایه هم به این قسمت اضافه شد. حالا میام 14 تا پایه بعدی رو میبافم. 14 تا رو میبافم تا برسم دوباره به این قسمت زنجیره. خب من 14 تا رو بافتم، میام این قسمت دو زنجیره، دوباره ویرم همینجا اجرا میکنم. یه پایه، یک زنجیره و یک پایه. باز اینجا یک پایه به این قسمت اضافه میشه، یک پایه به این قسمت و میام به سومین زنجیره، بستم رو میزنم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، شروع میکنم به بافت پایه ها. این الان میشه 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. ببینید این الان 14 تا بود، گفتیم یه دونه اضافه شد، اینجا میشه پس 15 تا. میام دوباره داخل این وی، یعنی روی این تک زنجیره، دوباره یک پایه بلند، یک زنجیره و یک پایه بلند میبافم. میام ببینید اینجا این وی اولم بود، افزایش انجام دادیم، پس روی این رو هم میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. ببینید 15. الان میرسم به این وی اینجا، پس این قسمت 16. چون اومدیم به این شکل، الان این ور هم میشه 16 تا. چطوری؟ میام الان دوباره روی این قسمت ویم رو روی تک زنجیره انجام میدم، یک پایه، یک زنجیره و یک پایه. ببینید این وی قبل بود، پس یه پایه اینجا باید ببافم. اینجا ما 15 تا بافته بودیم، پس با این پایه شد 16 تا. دوباره میام روی سومین زنجیره بس میزنم. دوباره میام رج بعد میشه رج الان، این که رج یکمون بود، این الان رج 2، این الان رج 3. حالا میخوایم رج 4 رو شروع بکنیم. ما 2 بار وی انجام دادیم، یعنی 2 بار افزایش انجام دادیم، دیگه نمیخوام افزایش انجام بدم، حالا این کار رو انجام میدم. میام شروع میکنم به زدن پایه های بلند. ببینید این الان 2. میشمرم که متوجه بشید الان چه جوری شد، کجاها اضافه شد. 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و 16. 16 تا میبافم دیگه. حالا اینجا فقط توی این قسمت تک زنجیره میام یک پایه بلند میبافم. دوباره میام از اینجا دوباره میبافم. میبافم دیگه. شمارش رو دیدید. میام اینجا دوباره به این وی که رسیدم بهتون میگم. خب من دوباره میرسم به این قسمت، میام اینجا، ببینید رو وی یه پایه بلند میبافم، داخل این تک زنجیره یک پایه،
میام روی این پایه، یک پایه، روی این وی، دوباره اینجا هم یه پایه دیگه داشتیم، این رو هم میبافم. میام به سومین زنجیره، بستم رو میزنم. الان 4 رج بافتیم، یک پایه هم که به اون قسمت اضافه شد. حالا کامل میام این رج رو فقط ساده بافی میکنم، یعنی روی هر پایه یک پایه، و این قسمت هم که رسیدم همین میام پایه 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 میبافم بدون هیچ کم و زیادی. 3 تا زنجیره به این شکل پایه ها رو میبافم. پس میبافم تا انتها. خب من تا انتها بافتم. الان اینجا شد 5 رج، اینجا هم 1 2 3 4 5 رج هستش. حالا میخوایم مدل رو شروع بکنیم. مدل من برای این سایز که بخواد وسط کار قرار بگیره، ببینید اینا میره گوشه کار، تقریبا این وسط کارمون هستش. ببینید تا اینجا این وسط کار میمونه، این زنجیره ها، ولی این قسمت ادامه پیدا میکنه. برای من برای 39 تا پایه 22 تا باید وسط قرار بگیره. ببینید من راهکارش رو بهتون میگم، این دیگه هنر خودتونه که دونه ها رو چطوری جابجا بکنید، کم و زیادش بکنید. اگر کوچیکتر دارید میبافید تو سایز کوچیکتر، خب به طبع باید این قسمت ها کوچیکتر بشه. اگر نه میخواید بزرگتر، پس این تعداد پایه های بیشتری باید جا بذارید. ببینید الان این قسمت رو من الان این پشت رو شروع میکنم به بافت. من 39 تا دارم، گفتم 22 تا برای قسمت جلوی کارم لازمه. اگر 39 از 22 کم کنم میمونه 17 تا. پس من شروع میکنم به بافت 17 تا و حالا اینجا من الان این 17 تا رو که میبافم برام فیکس میمونه، یعنی این 22 تا اینجا تموم میشه. میام 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 تا پایه بلند میبافم. بعد میام اینجا 2 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 تا پایه رو جا میذارم، میام روی چهارمی وی میبافم، یعنی 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند. اگر شما کوچیکتر بود میایین این فاصله رو کمتر میکنید، مثلا یه دونه جا میذارید یا 2 تا جا میذارید، اما باید فاصله ها رو درست رعایت کنید. یعنی اگر اینجا 2 تا میذارید پس اینجا هم باید 2 تا جا بذارید. من الان اینجا 3 تا جا گذاشتم روی چهارمی، اینجا هم اومدم 3 تا جا گذاشتم اومدم روی چهارمی. این قسمت رو من اومدم 6 تا زنجیره زدم، 1 2 3 4 5 6 تا هم جا گذاشتم، رفتم روی هفتمی دوباره وی رو تشکیل دادم. 2 تا زنجیره زدم، دوباره مثل اینجا اومدم 3 تا جا گذاشتم، رفتم وی بعدی رو بافتم و دوباره اومدم اینجا 3 تا جا گذاشتم و اینجا اتصالم. و اینکه پایه های بلند رو حالا من 17 تا رو میبافم، ولی نگاه کنید اینجا رو، این قسمت ویمه، اینجا هم وی بعدیمه، میبینید اینجا پایه تکی بود که بافتم، دوباره اومدم اینجا ساده بافیمو روی همین پایه تک انجام دادم، پس اینجا هم کار من تموم شد. ببینید این قسمت و حالا ادامه کار. ببینید من 17 پایه رو بافتم، دقیقاً میاد این قسمت، میاد اینجا. حالا شما ببینید الان میشه پشت کارم، شما هم دقیقاً باید همین کار رو بکنید. ببینید چند پایه برای پشتتونه و همین قسمت اینجا میشه پشت کارتون، یعنی این خط اینجا. حالا برای قسمت جلوتون برنامه ریزی کنید که چقدر میخواین جا بذارید. میام الان مثل اینجا که رو شکل نشون دادم 2 تا زنجیره میزنم،
1 2 1 2 3 روی چهارمی میام وی تشکیل میدم. این میشه 2 پایه بلند، 2 زنجیره و دوباره 2 پایه بلند داخل بافت انجام میدم. بعد از زدن وی ببینید اینجا الان من 3 تا پایه رو جا میذارم، 2 تا زنجیره میزنم، میام پایه بعدی یعنی وی رو میبافم روی چهارمی. اینجا میام 1 2 3 4 5 6 روی هفتمی دوباره وی و این قسمت 6 تا زنجیره میزنم. دوباره میام اینجا 2 تا زنجیره میزنم، 3 تا پایه رها میکنم، میام دوباره وی رو تشکیل میدم. اینجا 2 تا برای من پایه میمونه که مهم نیست. اینجا دیگه یه دونه 3 تا نیستش، 2 تاست. 2 تا زنجیره میزنم و اتصالم رو برقرار میکنم. پس میام اینجا 2 تا زنجیرم رو میزنم، 1 2 3 روی چهارمی میام، شروع میکنم به پایه 2 تا بافتن، 2 تا زنجیره در واقع ویمون و 2 تا پایه. اینجا گفتیم بدون دیگه هیچ گونه زنجیره زدنی، یعنی فقط 6 تا زنجیرمون رو میزنیم. اینجا میشمارم 1 2 3 4 5 6 روی هفتمی. پس میام 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره میزنم، میام روی هفتمی دوباره پایه ویم رو میبافم، یعنی 2 تا پایه، 2 تا زنجیره و داخل همون پایه 2 تا پایه دیگه میبافم. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 میام روی چهارمی دوباره 2 تا پایه، 2 تا زنجیره و 2 تا پایم رو میبافم. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم و میام به سومی زنجیره بستم رو میزنم. این از رجه اول کاری رو که میخوایم روی کار انجام بدیم و اینکه شما شاید کوچکتر ببافید، خب پس تعداد دونه هاتون کمتر میشه این قسمت ها. اگرم بزرگتر تعداد دونه هاتون بیشتر میشه. فقط مساوات رو رعایت بکنید. و اینکه ممکنه این 6 تا زنجیرتون تبدیل به 4 تا بشه یا کوچکتره، یا اینکه این 6 تا زنجیره تبدیل به 8 زنجیره بشه. دوباره میام پشت پا رو میبافم، 1 2 3 زنجیره، دوباره پشت پا رو میبافم و برمیگردم. 17 تا پایه دوباره من باید ببافم بدون هیچ گونه کم و زیادی. میبافم برمیگردم. من دوباره 17 تا پایه رو بافتم، رسیدم به این قسمت. اینجا رو ببینید. دوباره میام این 2 تا زنجیره رو میزنم. من میخوام روی شکلم بهتون نشون بدم که اگر یه پا رو بافتید، یه لنگه پاپوش رو، و اون یکی فراموشتون شد به چه صورت، اگر یادداشت نکردید بدونید چجوریه. ببینید الان دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، این قسمت وی رو میبافم، دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، این قسمت وی رو میبافم. اینجا بدون هیچ گونه زنجیره زدنی فقط روی این 6 تا زنجیره من 7 تا پایه بلند میبافم. دوباره میام وی بعدی، اینجا 2 تا زنجیره میزنم، میام وی بعدی رو میبافم، دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، اتصالم رو برقرار میکنم و دوباره پشت پا رو میبافم. پس میام 2 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت روی وی 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند میبافم. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، میام رو وی بعدی، دوباره 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند میبافم. دوباره این بار دیگه هیچ زنجیره ای نمیزنم، میام روی 6 تا زنجیره 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. به این شکل 7 تا پایه رو که بافتم، دوباره میام توی این فضای 2 زنجیره و شروع میکنم به بافتن ویم.
دو تا پایه، دو تا زنجیره و دوباره دو تا پایه. دوباره دو تا زنجیره، دوباره میام اینجا، دو تا پایه، دو تا زنجیره و دوباره دو تا پایه. دوباره میام دو تا زنجیره میزنم، میام به سومی زنجیره بستم رو میزنم. کار رو ببینید به این شکل شد. دیگه این تکرار همین دو رج هستش. من حالا دوباره رج رو بهتون نشون میدم چطوریه. دیگه این تکراره. من 1 2 3 4 5 6 7 بار این کار رو انجام دادم و اینکه این برای سایز 36 37 شما ممکنه که بخواین کوچیک سال ببافید، پس این رج ها تعدادش کمتر میشه. شاید بخواین برای سایز 38 39 ببافید، پس باید ارتفاع بیشتری رو ببافید. اما برای سایز 36 37 همین مقدار کافیه، یعنی تا جایی که رویه پا رو بگیره. حالا من میبافم، روی عکس بهتون نشون میدم که تا کجا بهتون میگم. من دوباره پشت پا رو بافتم 17 تا رو، میرسم به قسمت جلوی کار. دوباره رج باید تکرار شه. میام دو تا زنجیره میزنم، میام داخل این وی، شروع میکنم به زدن دو پایه، دو زنجیره و دوباره دو پایه. دو تا زنجیره، دوباره میام این قسمت وی، یعنی دو پایه، دو زنجیره و دوباره دو پایه. ببینید این قسمت دوباره باید این رژه یک قسمت جلو رو که شروع کردیم، یعنی 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره بزنم. دوباره بیام روی این وی، دو تا پایه بلند، دو تا زنجیره و دو تا پایه بلندم رو ببافم به این شکل. دوباره میام دو تا زنجیره میزنم، میام این قسمت و دوباره دو تا پایه، دو تا زنجیره و دو تا پایه و دوباره دو تا زنجیره، میام به سومین زنجیره دوباره بستم رو میزنم. دوباره باید ببافم، بیام این قسمت، اینجا که دوباره دو زنجیره وی، دو زنجیره وی و اینجا دوباره باید این رو تکرار کنم. 7 تا پایه بلند، هیچ گونه زنجیره این دو طرف نداره. دوباره اینجا وی، میام اینجا دو تا زنجیره وی و دو تا زنجیره و اینجا اتصالم رو برقرار میکنم. من 7 بار این کار رو، 7 رج این کار رو انجام میدم، یعنی 7 تا 2 تا در واقع، یعنی 14 رج من باید این کار رو انجام بدم. چون من دارم این رو کامل دو رج میشمارم، یعنی اینجا 1 2 3 4 5 6 7 تا 2 تاست، یعنی 14 رج من باید ببافم. خب ببینید دوستان، من به همین شکل 1 2 3 4 5 6 7 رج به این شکل به این حالت بافتم مثل این قسمت. منتها من قبلا فیلم رو گرفته بودم، فیلم آموزشی حذف شد. من الان فقط این مقدار از این گوله کاموان باقی مونده. خب من اول این 7 زنجیره رو به این شکل بافتم که بهتون نشون بدم. عکسم گرفتم که تا کجا باید روی پا قرار بگیره. حالا از این به بعد من الان یه مقداریش رو میشکافم، فقط خواستم بهتون نشون بدم چون من نخ کم دارم برای این آموزش. فقط خواستم بهتون نشون بدم که یعنی من جفت لنگه، یعنی یه جفت بافتم، منتها فیلم آموزشیم خراب شد، مجبور شدم که دوباره ضبط کنم. گفتم با همون کانوا باشه که شما بهتر ببینید. خب حالا شما فرض رو بر این بذارید که من الان باید تا اینجا، یعنی دیگه این زنجیره نباید باشه، باید این حالت باشه. فرض رو بر این بذارید که من الان تموم کردم، یعنی میام اینجا و به این شکل
میام یه تک زنجیره میزنم و نخم رو کات میکنم. چون میخوایم پشت پا رو ببافیم، دیگه به قسمت روی کاری نداریم. از کجا باید این کار رو انجام بدم؟ ببینید این 7 پایه بلندمون، یعنی این رو نگه میداریم برای رویه پامون و از اینجا شروع میکنیم باف دور میزنیم، هی رفت و برگشت انجام میدیم به اندازه طول این ارتفاع پامون. ببینید الان اینجا من چند رج بافتم، نگاه میکنید من روی شکلم برای همین دارم روی بافت بهتون نشون میدم. ببینید الان من 1 2 3 4 5 رج به این شکل من بافتم. پس میام، ببینید اینجا که اتصالمون رو برقرار کردیم میایم به سمت راست، یعنی از اینجا نمیام، چون وگرنه اگه بخوایم از اینجا شروع بکنیم که اینجا بخوام از این قسمت شروع بکنم نمیشه، چون میام روی پا، ما دیگه به اینجا کاری نداریم. پس به حالت رفت و برگشتم باید انجام بدیم. پس از اینجا که اتصال رو زدیم من میام به سمت راست، میام اینجا یه گره میزنم، همینجا روی این فضای 2 زنجیره شروع میکنم به یه بست میزنم و 3 تا زنجیره مدل 1 پایه بلند، میام پایه بعدی رو میبافم، 2 تا زنجیره میزنم و دوباره 2 تا پایه بلند رو میبافم، 2 تا زنجیره میزنم. حالا این رو هم بعداً میتونید به این شکل از این قسمت ها عبورش بدین، از این تک زنجیره ها عبور بدید و به این شکل مخفیش کنید. میام اینجا، الان اشتباه بس کردم. خب ببینید دوستان، من به همین شکل 1 2 3 4 5 6 7 رج به این شکل به این حالت بافتم مثل این قسمت. منتها من قبلا فیلمو گرفته بودم، فیلم آموزشی حذف شد، من الان فقط این مقدار از این گوله کامبان باقی مونده. خب من اول این 7 زنجیره رو به این شکل بافتم که بهتون نشون بدم، عکسم گرفتم که تا کجا باید روی پا قرار بگیره. حالا از این به بعد من الان یه مقداریش رو میشکافم، فقط خواستم بهتون نشون بدم چون من نخ کم دارم برای این آموزش، فقط خواستم بهتون نشون بدم که یعنی من جفت لنگه، یعنی یه جفت بافتم، منتها فیلم آموزشیم خراب شد، مجبور شدم که دوباره ضبط کنم، گفتم با همون کانوا باشه که شما بهتر ببینید. خب حالا شما فرض رو بر این بذارید که من الان باید تا اینجا، یعنی دیگه این زنجیره نباید باشه، باید این حالت باشه. فرض رو بر این بذارید که من الان تموم کردم، یعنی میام اینجا و به این شکل میام یه تک زنجیره میزنم و نخم رو کات میکنم، چون میخوایم پشت پا رو ببافیم، دیگه به قسمت روی کاری نداریم. از کجا باید این کار رو؟ خب حالا برای اینکه پشت پا رو ببافیم میایم نخ رو به این قسمت، یعنی میایم به سمت راست به اینجا اتصال میدیم، یه گره میزنم، میام از این قسمت اینجا که 7 پایه رو بافته بودیم کاری نداریم، میایم روی این وی به این شکل اتصال میزنم و 3 تا زنجیره 1 2 3 دوباره میرم داخل و وی رو میبافم 1 2 و دوباره میرم داخل و دوباره 2 تا پایه 2 تا زنجیره میزنم، میام روی بعدی. این نخ رو هم میتونید داخل این قسمت های
زنجیره و این 2 پایه مخفی کنید. میام اینجا و 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند. 2 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت روی این 3 زنجیره 1 پایه میبافم، در واقع 17 تا پایم رو میبافم. این 1 پایه، 2 پایه، 3. در واقع الان این ویای ما اینجا من 1 پایه دیگه کم بافتم. این ویای ما میاد کناره های پا رو تشکیل میده. این که 3 زنجیرمون بود. ببین نخ رو ببینید، میتونید به این شکل، به این حالت از هر گندمی رد کنید، به این شکل مخفی میشه و تو بافتم که الان اینجا پای بلند هست راحت میتونید مخفیش کنید. میام پایه های بلند رو 17 تا داشتیم رو میبافم. ببینید اینجا الان این همون ویامونه، به این شکل کناره پامون رو تشکیل میده. خب من 17 تا پایه رو بافتم، میام 2 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت داخل وی 2 تا پایه، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند رو میبافم. دوباره 2 تا زنجیره، میام این قسمت و 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند رو میبافم. بعد از این که بافتیم گفتیم دیگه این قسمت رو کاری نداریم. میام 1 2 3 تا زنجیره میزنم و کار رو برمیگردونم و میام دوباره داخل این وی شروع میکنم به بافت 2 تا پایه، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت دوباره 2 تا پایه، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه. دوباره میام 2 تا زنجیره و ادامه کار. میام روی پایه بلندم، 1 پایه بلند و دوباره 17 تا پایه رو میبافم به این شکل. ببینید الان این قسمت به این حالت در میاد و این هم که ادامه کارم هستش. باز دوباره میبافم، میام اینجا بهتون میگم. ببینید دوباره میرسم اینجا، 2 تا زنجیره، میام داخل فضای 2 زنجیره، 2 پایه بلند، دوباره 2 تا زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند رو میبافم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، میام توی این قسمت، دوباره توی فضای وی 2 تا زنجیره و دوباره 2 تا پایه بعدی. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم، دوباره میام توی این فضا و دوباره شروع میکنم به زدن 2 تا پایه بلندی که بخوام به حالت وی ببافم. دوباره 2 تا زنجیره و کار ادامه پیدا میکنم. دوباره 2 تا زنجیره به هر ارتفاعی که لازم دارید، هر چند رجی که لازم دارید. مال من شد 5 تا، یعنی از این گولا باید، از این ویا باید بافته بشه. شما ممکنه که برای سایز کوچکتر بخواین ببافین، پس ارتفاع کارتون کمتر میشه. اگر برای سایز بزرگتر میخواین، پس ارتفاعش به تبع بیشتر میشه. من میبافم، ادامه کار رو برمیگردم. خب ببینید دوستان، من
1 2 3 4 5 رج رو بافتم. حالا باید مثل این قسمت اینجا رو نگاه کنید. ما چون میخوایم دوباره پاشنه رو ببافیم باید پایه بلند ببافیم. روی این هر کدوم از این گل ها هم پایه بلند ببافیم. ویامون یعنی من میام 3 تا زنجیره میزنم 1 2 3 کارو برمیگردونم. میام این که 3 زنجیره در واقع روی این پایه میام رو پایه دوم یه پایه بلند. داخل این فضای 2 زنجیره هم یک پایه بلند میبافم. روی این 2 تا پایه بلند هم روی هر کدوم یک پایه میبافم. 1 و 1 و 2. دوباره روی این فضای 2 زنجیره یه دونه. دوباره میام روی این 2 تا پایه بلند میبافم. دوباره میام روی این پایه یک پایه. دوباره میام روی این 2 تا پایه بلند میبافم. ببینید به این شکل. دوباره میام روی این 2 زنجیره یک پایه بلند. میام روی پایه بلند. دوباره میام این پایه های بلند رو میبافم. برسم به این قسمت باز بهتون نشون بدم. ببینید پایه های بلند رو بافتم. میرسم به این قسمت. دوباره توی این فضای 2 زنجیره یک پایه بلند. میام روی این پایه بلند یک پایه بلند. روی بعدی یک پایه بلند. میام این قسمت توی این فضای 2 زنجیره یک پایه بلند. میام این قسمت دوباره یک پایه. بعدی هم یک پایه. دوباره میام توی این فضای 2 زنجیره یک پایه بلند. 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه. دوباره میام این داخل 2 زنجیره یک پایه و روی این 2 تا پایه هم هر کدوم میبافم پایه بلند. دوباره میرسم تو این فضای 2 زنجیره یک پایه بلند. دوباره میام اینجا این میشه یک پایه. میام روی این فضای 3 تا زنجیره روی زنجیره سوم میام یک پایه میزنم. حالا پایه ها رو میشمارم. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 و 41. باز ما باید این وسط 6 تا در نظر بگیریم برای اینکه بخوایم این قسمت رو ببافیم. ببینید اینجا رو بخوایم اینجا رو ببافیم و بیاد این ارتفاع بالا ما باید 6 تا پایه کوتاه برای وسط در نظر بگیریم. پس از 41 ما 6 تا کم کنیم میشه 35 تا. این 35 تا یعنی من باید برگردم 17 تا ببافم. پس یه سمت میشه 17 تا یه سمت میشه 18 تا. میام 3 تا زنجیره میزنم کارو برمیگردونم روی هر پایه یک پایه. ببینید 2 3 4 5 تا 17 تا. ببینید من 17 تا پایه رو بافتم. میام این قسمت شروع میکنم به بافتن 6 تا پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 و 6. در واقع این 6 تا پایه کوتاه میفته وسط. ما که 41 داشتیم 6 تا کم شد 35 تا. 35 تقسیم بر 2 17 و 18 یعنی 17 و نیم 17 و خورده میشه که اینجا 17 گرفتیم اینجا 18. دوباره میام بقیه پایه ها رو شروع میکنم به بافتن.
18 تا پایه رو میبافم به این شکل تا انتها. دوباره رسیدم به انتهای کار، میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، دوباره شروع میکنم به بافتن این بار 18 تا پایه. پس 18 تا پایه رو میبافم تا برسم به این قسمت پایه های 6 تا پایه کوتاه. خب من پایه ها رو بافتم، رسیدم به این 6 تا. حالا این 6 تا پایه کوتاه رو باید دو تا با هم یکی بکنیم. یعنی میام یه پایه، دو پایه و بعد یکی. دوباره میام یک پایه، دو پایه و بعد با هم یکی. دوباره یک پایه، دو پایه و بعد با هم یکی. دوباره شروع میکنم 17 تا پایه بلند رو میبافم تا انتها که بافتم دوباره این قسمت رو میبافم تا دوباره برسم به این 6 تا پایه‌ای که تبدیل شد به 3 تا پایه. پس کامل میبافم، برمیگردم میبافم تا دوباره برسم به این قسمت. خب من رجه پشت رو بافتم، اومدم رجه روی کار، این 17 تا رو بافتم، میرسم به این 3 تا پایه کوتاه. میام هر کدوم رو به این شکل میگیرم روی میل، روی قلابم و بعد همه رو با هم یکی میکنم. دوباره شروع میکنم به بافت پایه های بلند سمت دیگه تا انتها میبافم تا جمع کردن رو که میشه. این قسمت رو هم بهتون بگم. خب من تا انتها بافتم، این قسمت جلوی کار هست. ما باید از پشت اتصالمون رو برقرار کنیم. میام اینجا کار رو میبرم پشت، میام اینجا روی سومین زنجیره به این شکل بس میزنم. میام حالا روی پایه بعدی، این قسمت هم پایه بعدی میگیرم و با هم یکی میکنم. دوباره میرم روی گندمی به گندمی میگیرم و اتصال میزنم. ببینید به این شکل میگیرم اتصال میزنم. به این ترتیب گندمی به گندمی اتصالم رو میزنم تا انتها و بعد نخ رو کات میکنم. ببینید اتصال که برقرار بشه تا انتها میشه همین قسمت و کار ما تموم میشه. دیگه نیازی به دورگیری هم نیست چون همین ویایی که بافتیم خودش شکل قشنگی به پاپوشمون میده.